مجموعه تاریخ ایران، ارائه از گلوری انترتینمنت. کارگردان مهرداد رئیسی. جنایات اعراب و علی بن ابی طالب در ایران. قسمت اول. بنا به نوشته‌های پژوهشگرهای نامدار تاریخی، اعراب بادیه نشین و بیابونگرد مفهوم دین و مذهب رو نمیدونستن و حرفای محمد و دعوت اون به اسلام رو غارت و چپاول اموال دیگران و دزدیدن زنهاشون به شمار می آوردن. به همین دلیل بود که بعد از مرگ محمد بسیاری از اعراب از اسلام برگشتن و ابوبکر جانشین محمد به وسیله راه انداختن جنگ‌های رده و خونریزی‌های بسیار ستمگرانه اونها رو به اسلام بازگردوند. بنابراین همونطور که تو اپیزودهای دیگه هم بهش اشاره کردیم، ادعای دکاندارهای اسلامی که نبردهای مسلمانان به خاطر گسترش اسلام بوده با حقایق تاریخی همخوانی نداره. اغلب نویسنده ها و پژوهشگرهای تاریخ با روش‌های مشابه هم سعی کردن حقایق تاریخی رو نگن تا بتونن امنیت اجتماعی و احتمالاً سیاسی خودشون رو تضمین کنن. به عنوان مثال دکتر محمد محمدی ملایری کنار اسم محمد از صلی الله و کنار اسامی امامها از علیه السلام استفاده کرده و تو کتابش هم روش جنگ اعراب رو از دوران پیامبر به بعد متفاوت بیان کرده. یعنی گفته این مواردی که اشاره میکنیم مربوط به دوران محمد نمیشه، بعد از محمد به این شیوه اعراب جنگ میکردن. در صورتی که طبق تاریخ بسیار واضحه که جنگ بدر که تو سال دوم هجری قمری مصادف با 624 میلادی انجام شده به خاطر کاروانزنی های محمد بود. یا مثلا تو سال هفتم هجری قمری برابر با سپتامبر 628 میلادی حمله به خیبر کاملا پنهانی و غافلگیرانه بوده، طوری که یهودی‌ها یه روز صبح وقتی که با وسایل کشاورزی از خونه میان بیرون که به کارهای روزمرهشون برسن میبینن شهر تو محاصره محمد و سربازاشه. از جمله موارد بدون دعوت به اسلام تازی‌ها میشه به حمله های عبدالله ابن عامر اشاره کرد. عثمان ابن عفان خلیفه سوم عبدالله ابن عامر خواهرزاده خودش رو که یک جوان 25 ساله بود به عنوان فرماندار بصره گذاشته بود که در اون زمان تمام جنوب ایران تا سیستان و خراسان هم در قلمرو اون قرار داشت. درست مثل انتصابایی که از طرف مسئولین تو جمهوری اسلامی طی این سالها بسیار زیاد دیده شده. عبدالله ابن عامر یک جوان فاسد و بی‌لیاقت بود. به همین خاطر هم بر پایه نوشته‌های طبری تو سال 34 هجری قمری مردم از رفتار ستمگرانش به سطوح اومدن و عامر ابن عبدالله تمیمی رو به نمایندگی از طرف خودشون پیش عثمان فرستادن و ازش خواستن تا عبدالله ابن عامر رو از فرمانداری بصره برکنار کنه. عثمان که خودش مرد فاسد و بی‌کفایتی بود، عبدالله رو احضار کرد و موضوع رو با اون در میون گذاشت. عبدالله به عثمان گفت به نظر من تو باید این مردم رو به جهاد فرمان بدی تا فکرشون به موضوع دیگه‌ای مشغول بشه. وقتی که اونها تو جبهه‌های جنگ سرگرم نبرد بشن نسبت به تو و حکومت تو رام میشن. عبدالله ابن عامر و عثمان به این نتیجه میرسن که این سیاست رو به کار ببرن. عبدالله ابن عامر این سیاست کثیف رو تو اداره حکومت بصره در پیش گرفت. قبیله‌های عرب که اون زمان به خاطر سهیم شدن تو غنایم یا همون چپاول مردم ایران به بصره کوچ می‌کردن، از فرمان جهاد استقبال می‌کنن.
عثمان و عبدالله هم سعی می‌کردند که با جنگ‌های بیشتر هم سر مردم عرب رو گرم نگه دارن که شورش نکنن و هم قلمروشون رو گسترش بدن. سرکوب کردن شورش مردم فارس و حمله به سیستان و خراسان از راه کرمان نتیجه همین روش عبدالله ابن عامر بود. وقتی که عبدالله ابن عامر به کرمان رسید و اون شهر رو فتح کرد، تو سیرجان یکی از سردارهای خودش رو به نام ربیع ابن زیاد برای حمله به سیستان فرستاد و خودش به سمت خراسان حرکت کرد. ربیع ابن زیاد تو راه رسیدن به سیستان 75 فرسنگ رو از داخل کبیر گذشت و تو روز جشن مهرگان که یکی از جشنهای بزرگ و ملی ایرانی هاست، به اولین مرکز مهم سیستان که عربها به اون زالق میگفتن و مردمش مشغول برگزاری جشن و سرور بودن رسید. ربیع ابن زیاد به شهر حمله کرد و فرماندار اون شهر و افراد خانواده‌اش رو دستگیر کرد. اون برای فرماندار شرط میذاره که اگه به اندازه پوشوندن عنزه‌ای که تو زمین فرو میکنم به هم پول و طلا و نقره ندی، خودت و خانوادت رو میکشم. عنزه یه واژه عربیه که به تکی چوبی میگن که اندازش از عصا بلندتر و از نیزه کوتاه‌تر باشه. فرماندار شهر به ناچار قبول میکنه. اونطوری که یاقوت تو کتاب معجم البلدان نوشته، شهر زالق کاخها و دژهای پرثروتی داشته. ربیع ابن زیاد هم همه رو تصرف میکنه و 10,000 نفر از مردم رو هم به اسارت میگیره. بعد از شهر زالق، ربیع ابن زیاد به شهر زرنگ که مرکز سیستان اون زمان بود حمله کرد و اون شهر رو در محاصره خودش در آورد. ابرویز فرمانروای شهر که خودش و شهرش رو تو محاصره یک سری آدم خونخوار میدید، یکی از مأمورهای خودش رو برای سازش پیش ربیع ابن زیاد فرستاد. ربیع دستور داد چند تا از اجساد کشته شده های سیستان رو بیارن. روی یکیشون نشست و به یکی دیگه تکیه داد. به سربازاش هم دستور داد هر کدومشون رو جسد یه ایرانی بشینن. بعد رو کرد به فرستاده ابرویز و گفت به ازای گرفتن 1000 جوون و 1000 جام طلا با اونها سازش میکنه. فرستاده فرماندار پیشش برمیگرده و با وحشت جریان رو توضیح میده. فرماندار شهر زرنگ هم چاره‌ای جز قبول خواستش نداشت. ملایری می نویسه ربیع ابن زیاد رو هم رفته 40,000 نفر از مردم شهر زرنگ رو اسیر گرفت. باید بدونید گرفتن اسیر و فروششون به بردگی یا گرفتن باج از خانواده هاشون در برابر آزادی اونها یا واداشتن اونها به خدمات پست برای خودشون یکی از روش‌های معمول اعراب تو حمله و هجوم به سایر اقوام و ملت‌ها بوده. توافق و سازش بین ابرویز فرماندار شهر زرنگ و ربیع ابن زیاد خیلی طول نکشید، چون ربیع ابن زیاد فقط 2 سال تو سیستان موند و بعد از اون عبدالله ابن عامر کس دیگه‌ای به اسم عبدالرحمن ابن سمره رو به فرمانداری سیستان انتخاب کرد. عبدالرحمن هم با رسیدن به شهر زرنگ کاخ فرماندار رو محاصره کرد و در برابر 2 میلیون درهم و 2000 جوون دست از سرش برداشت. تاریخ نویسا نوشتن غنایمی که عبدالرحمن ابن سمره از سیستان به دست آورد انقدر بود که به هر کدوم از سربازاش که 8000 نفر بودن 4000 درهم رسید. خیلی از تاریخ نویسا به دلایل مختلف با سانسور موضوع رو به همین جا ختم کردن، ولی بلازری تو ادامه جنایت‌های اعراب تو ایران می‌نویسه وقتی که اعراب مدینه بر ضد عثمان شورش کردن، مردم زرنگ هم از این فرصت استفاده کردن و در برابر عبدالرحمن ابن سمره بلند شدن و در نهایت اون رو از شهر بیرون کردن و دروازه شهر رو بستن.
و این موقعی بود که علی ابن ابی طالب بعد از کشته شدن عثمان تو سال 35 هجری قمری برابر با 656 میلادی به خلافت رسیده بود. علی بلافاصله دو تا از فرماندهاش به نامهای حسکت ابن عتاب هبتی و عمران ابن فسیل رو با گروهی از راهزنها و جنایتکارهای عرب به سمت زالق میفرسته تا مردمی که شورش کرده بودن و فرمانروای تازهشون رو از شهر بیرون کرده بودن و سر جاشون بشونن و اونها رو مجازات کنن. اونها در اجرای فرمان علی اول به شهر زالق حمله کردن و بعد از کشتن کلی از اهالی اون شهر و بنا به نوشته بلازری مال و اموال زیادی که جمع کردن وارد شهر زرنگ شدن و اون شهر رو هم تصرف کردن. بلازری شعر یکی از شاعرای عرب رو در این باره تو کتابش آورده که گفته: بشارت ده سجستان را به گرسنگی و جنگ و به آمدن ابن فسیل و راهزنان عرب که نه از جنگ و خونریزی سیریشان بود و نه از زر و سیم و پول و مال و منال. شاید اگه تاریخ نویس ها و پژوهشگرهای ما طی این 1400 سال این حقایق تاریخی رو می نوشتن و بدون سانسور یا غرض ورزی در اختیار مردم می ذاشتن، هیچ وقت مردم فریب ملاها رو نمی خوردن و قربانی فتنه 57 نمی شدن. شاید اگه بلازری هم یه نویسنده غیر ایرانی نبود، مثل نویسنده های ایرانی از نوشتن و شرح جنایت های علی ابن ابی طالب در ایران خودداری میکرد. اتفاقهایی که تو این قسمت در موردشون گفتیم در تضاد با دروغ بزرگیه که میگه نیاکان ما اسلام رو با آغوش باز پذیرفتن. اقدامی که علی ابن ابی طالب بنا به نوشته بلازری در فرستادن گروهی راهزن و تازی برای سرکوب کردن شورش مردم سیستان انجام داده، یکی از جنایت‌های اون بر ضد ایرانی‌هایی بوده که متاسفانه بچه‌هاشون از روی بی‌اطلاعی و قالب‌های مغزی که از قبل براشون ساختن، اون رو رهبر مذهبی خودشون و الگوی مردونگی و انسانیت میدونن. تو قسمت‌های دیگه باز هم به این جنایت‌های پنهان شده و سرپوش گذاشته شده میپردازیم. ملتی که تاریخ خود را ندونه محکوم به تکرارشه. برای اطلاع از ویدیوهای بیشتر در این زمینه و برنامه‌های دیگه پیشنهاد میکنیم کانال یوتیوب گلوری رو سابسکرایب کرده و زنگوله نوتیفیکیشن رو روشن کنید. تقدیم به جوانان آزاده و مردم خوب ایران.